بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و صلوات بر سید و سالار شهیدان حضرت ابو عبدالله حسین علیه السلام و درود بر شما بینندگان گرامی. من عمار حسینی با خبر شبانگاهی از استودیوی خبر شبکه جهانی امام حسین علیه السلام در خدمت شما بینندگان محترم هستم. با هم بپردازیم به سرخط خبرهای امشب. پیشنهاد تجارت بدون تعرفه به طالبان از سوی چین. آمادگی نظامی ایران در سایه دیپلماسی برای جلوگیری از جنگ. مادرید تنها پایتخت اسلامی اروپا. احیای میراث فرهنگی مسلمانان در اسپانیا. و خطرات اعتیاد به قمار، تهدیدی جدی برای جامعه بیشتر از آنچه که تصور می‌شد. وقت شما بخیر. کشور چین به حکومت افغانستان پیشنهاد دسترسی بدون تعرفه به بازارهای ساخت و ساز، انرژی و مصرفی خود را داده است. این پیشنهاد در راستای توسعه روابط چین با طالبان پس از تصرف افغانستان توسط این گروه در سال 2021 ارائه شده است. با این حال چین همچنان به دلیل نگرانی‌های بین‌المللی درباره حقوق بشر و وضعیت زنان، حکومت طالبان را به رسمیت نشناخته است. سال گذشته افغانستان 64 میلیون دلار کالا، عمدتاً دانه‌های کاج، به چین صادر کرده است. طالبان نیز به دنبال بهره برداری از منابع معدنی غنی افغانستان است. آقای سلطان علی جاوید، کارشناس مسائل سیاسی از فرانکفورت، پیرامون این گزارش مهمان ما هستند. آقای جاوید سلام و عرض ادب. سلام خدمت شما و همچنین خدمت همه بینندگان شما. زنده باشید. آقای جاوید، به نظر شما چگونه پیشنهاد چین برای تجارت بدون تعرفه به طالبان میتونه بر بهبود وضعیت اقتصادی مردم افغانستان تأثیر بگذارد و آیا این اقدام میتواند فرصتی برای بهبود شرایط زندگی آنان باشد؟ بله، خدمت شما عرض کنم که موضوعی که چینایی ها را متوجه هستیم که بیشتر در منطقه و در جهان دنبال منابع طبیعی هستن. ما منظر از ما چینا به هر شکل شده باید در منابع کشور دسترسی پیدا بکنن و اینا با این تعرفه جدید را که برای طالبان پیشنهاد کرده است که فرصتی برای ازی باشه که بتونه مثلا شرکت های خصوصی افغانستان اونمو اجناس یا مواد معدنی خامی را که میتونن در سطح افغانستان خودشان استخراج بکنن یا بتونن بسیار با آسانی در بازار چین اونا را برسونن تا با فروش برسونن. چون چینایی‌ها تلاش دارن که خب تعیین کننده اقتصاد منطقه هستن و همچنین تلاش دارن که منابع طبیعی را به دست بیارن. فعلا هم چینایی‌ها دنبال پروژه‌های بسیار کلان‌تر از اینا هستن که مسیر رای ابریشم دنبالش هستن که از طریق افغانستان احیا بکنن و همچنین در واقع تلاش برای است که تعیین کننده وضعیت اقتصادی در منطقه بوده باشن. فعلا چینایا چیزی در حدود دو سه تا پروژه بسیار کلان در افغانستان داره که یک از اونها میسی عینک هست که 28 میلیارد دلار در اونجا هستن، ولی قرارداد نفت حوزه آمو هست. خب طبیعتاً واضح است که افغانستان چیزی برای صادر کردن در چین نداره جز میوه خشک و همچنین فرصت های ایجاد میشه برای هر کس، هر شرکت های خصوصی که بتونه با غیر معیاری بتونه اجناس را یا مثلا مواد معدنی را از افغانستان استخراج کنه و در چین بفرسته. فقط اینمی است. از نظر از من کدام تاثیر خاصی نخواهد داشت و فکر کنم تا در افغانستان یک دولت مقتدر ملی نه این نوع تجارت، این همه فعالیت های اقتصادی به نفع اقتصاد ملی افغانستان نیست و این کار به نفع اقتصاد ملی چین است. بله، ممنونم. با تشکر از سلطان علی جاوید، کارشناس مسائل سیاسی از فرانکفورت که پیرامون این خبر با ما همراه بودند.
بینندگان گرامی، برنامه رو با چند خبر کوتاه ادامه می دهیم. پلیس اسپانیا یک شبکه قاچاق مهاجران سوری و الجزایری به اروپا را متلاشی و 3 نفر از جمله رهبر گروه را دستگیر کرد. مهاجران برای سفر با قایق از الجزایر به اسپانیا تا 10,000 یورو می پرداختند و سپس به دیگر کشورهای اروپایی می رفتند. تحقیقات نشان می‌دهد قایق‌های بادی که مهاجران غیرقانونی برای سفر از فرانسه به بریتانیا استفاده می‌کنند در انبارهایی در آسن آلمان نگهداری می‌شوند. این قایق‌ها از ترکیه وارد شده‌اند و آژانس ملی جرم بریتانیا آلمان را مرکز نگهداری این وسایل می‌داند. سناتور جمهوری خواه آمریکا لایحه‌ای پیشنهاد کردند که در صورت کاهش جایگاه اسرائیل در سازمان ملل، بودجه آمریکا برای این سازمان قطع شود. آنها این اقدام را یهودی ستیزانه خوانده و به تشکیلات فلسطینی درباره هر گونه تلاش در این زمینه هشدار دادند. نروژ حداقل سن استفاده از شبکه‌های اجتماعی را به 15 سال افزایش می‌دهد تا کودکان را از الگوریتم‌های خطرناک و جمع‌آوری داده‌ها محافظت کند. هدف این قانون ایجاد محیطی امن‌تر برای کودکان و کنترل بیشتر والدین بر فعالیت‌های آنلاین آنها است. کشور مصر تاییدیه‌ای آری شدن از مالاریا را از سازمان جهانی بهداشت WHO دریافت کرده است که به عنوان واقعیت تاریخی شناخته می شود. رئیس سازمان جهانی بهداشت بیان کرد که مالاریا اکنون به تاریخ پیوسته و مصر از نزدیک به 100 سال پیش تلاش هایی برای ریشه‌کنی آن داشته است. عفو بین الملل گزارش داد که پناهندگان روهینگیا در بنگلادش با شرایط انسانی وخیمی روبرو هستند و به دلیل نبود امکانات ضروری در وضعیت خطرناک زندگی می کنند. این سازمان از طرفین درگیر در میانمار و جامعه بین المللی خواست تا به قوانین بین المللی پایبند باشند و حمایت های بشر دوستانه بیشتری ارائه دهند. گزارش سالانه دبیرکل سازمان ملل درباره زنان، صلح و امنیت نشان می‌دهد که نسبت زنان کشته شده در درگیری‌های مسلحانه در سال 2023 دو برابر شده و زنان 40% از کل تلفات را تشکیل می‌دهند. نوار غزه مرگبارترین منطقه برای غیر نظامیان است. سازمان‌های بین‌المللی اعلام کردند که حدود 4 میلیون کودک زیر 5 سال در سودان در معرض سوء تغذیه حاد قرار دارند. جنگ ادامه دار در سودان موجب وخیم‌تر شدن بحران انسانی شده و خواستار واکنش‌های فوری بین‌المللی برای کمک به آسیب دیدگان است. در حمله تحریک طالبان پاکستان به پلیس مرزی در خیبر پختونخوا دست کم 10 نفر کشته شدند. این حمله که 2 روز قبل رخ داده به عنوان انتقامی برای کشته شدن یکی از رهبران گروه اعلام شده است. مقامات پاکستانی از افزایش حملات طالبان پس از تسلط آنها در افغانستان خبر می دهند. فدراسیون جهانی صلیب سرخ و جمعیت هلال احمر اعلام کردند که حل بحران انسانی در افغانستان نیازمند رفع بن‌بست سیاسی این کشور است. مدیر منطقه این فدراسیون تاکید کرد که مشکلات دیپلماسی جهانی مانع تجارت و سرمایه گذاری شده و تعداد کودکان مبتلا به سوء تغذیه شدید در حال افزایش است. مدیر کل امور اتباع و مهاجران استانداری تهران از آغاز 8 طرح ساماندهی و اخراج مهاجران افغانستانی خبر داد. وی اعلام کرد که اخراج مهاجران بدون مدرک در نیمه اول سال 1403 نسبت به مدت مشابه در سال گذشته 4.5 برابر افزایش یافته است.
کشاورزی الکتریکی با کاهش 94% نیاز به زمین غذایی را در تاریکی پرورش می دهد. این روش جایگزینی برای فتوسنتز است که با اصلاح ژنتیک گیاهان و استفاده از انرژی خورشیدی امکان تولید مواد غذایی بدون نور و در ساختمان های چند طبقه را فراهم می کند. ایران در پاسخ به تهدیدات فزاینده اسرائیل استراتژی دوگانه ای را در پیش گرفته است. افزایش آمادگی نظامی و تلاش‌های دیپلماتیک برای جلوگیری از جنگ دو استراتژی همزمان ایران در شرایط کنونی هستند. همکاران با بهره‌گیری از یادداشت فرناز فصیحی رئیس دفتر سازمان ملل برای روزنامه نیویورک گزارشی تهیه نموده که با هم می‌بینیم. ایران در واکنش به تهدیدات اسرائیل استراتژی دوگانه ای را دنبال می کند. از یک سو توان نظامی خود را تقویت کرده و از سوی دیگر با تلاش های دیپلماتیک سعی در جلوگیری از جنگ دارد. در شرایطی که تنش های منطقه ای به اوج خود رسیده و تهدیدات اسرائیل شدت یافته، این کشور در موقعیتی حساس قرار گرفته است. این تحلیل بر مبنای گزارش اخیر نیویورک تایمز ارائه شده و به بررسی جزئیات استراتژی های ایران می پردازد. دستوراتی برای تدوین طرح‌های نظامی و افزایش آمادگی نیروهای مسلح صادر شده است. با این حال ایران به طور علنی اعلام می کند که خواهان جنگ نیست. واکنش های ایران اما به شدت حملات اسرائیل بستگی خواهد داشت. اگر حملات خسارات سنگینی به بار آورد، پاسخ های متناسب و شدیدی در نظر گرفته خواهد شد. مقام های ایرانی در نشست های بین المللی بر ضرورت حفظ ثبات منطقه تأکید کرده و خواهان همکاری کشورهای همسایه در جلوگیری از اقدامات نظامی اسرائیل هستند. این دیپلماسی در کنار آمادگی نظامی نشانه ای از تلاش ایران برای مدیریت تنش ها و حفظ امنیت ملی است. نگرانی ها درباره تأثیرات اقتصادی و اجتماعی این تنش ها بر مردم ایران نیز رو به افزایش است. بسیاری از ایرانیان نگران کشیده شدن به جنگی هستند که خواهان آن نیستند و به دنبال حفظ آرامش و ثبات در کشور خود می باشند. این چالش ها نشان دهنده پیچیدگی وضعیت کنونی و نیاز به توازن میان آمادگی نظامی و دیپلماسی است. مادرید تنها پایتخت اسلامی اروپا که به دست مسلمانان تأسیس شده به عنوان مجرید شناخته می شود. مؤسسه فرهنگ اسلامی این شهر در تلاش است تا میراث غنی اسلامی را احیا کند و آگاهی مردم و گردشگران را نسبت به تاریخ و فرهنگ اسلامی مادرید افزایش دهد. به گزارش همکارم در این زمینه توجه فرمایید. مادرید، پایتخت قدیمی اسلامی اروپا، با تاریخ غنی خود به عنوان مجرید نیز شناخته می شود و مؤسسه فرهنگی اسلامی این شهر به ترویج و احیای میراث اسلامی آن پرداخته است. این مؤسسه که 40 سال پیش تأسیس شده در تلاش است تا روابط تاریخی میان فرهنگ ها را تقویت کند و به معرفی تاریخ اسلامی مادرید بپردازد. با آغاز فعالیت‌های این مؤسسه، برنامه‌هایی نظیر برگزاری تورهای گردشگری و ایجاد مرکز مطالعات اسلامی راه‌اندازی شده است تا آگاهی مردم از تاریخ اسلامی شهر افزایش یابد. همچنین طرح آندلس با هدف جمع‌آوری اصول اسلامی در یک دایره‌المعارف در دست اقدام است. این مؤسسه با چالش‌های نظیر اسلام حراسی در اروپا روبروست و از طریق آموزش و اطلاع رسانی تلاش می‌کند تا با این معضل مقابله کند. از جمله فعالیت‌های آن برگزاری نمایشگاه‌ها و همکاری با سازمان‌های فرهنگی و محیط زیستی است. در نهایت هدف مؤسسه احیای هویت اسلامی مادرید و افزایش آگاهی نسبت به تاریخ غنی مسلمانان در این منطقه است. گزارش‌های جدید نشان می‌دهد که اعتیاد به قمار به ویژه در فضای دیجیتال تهدیدی جدی برای سلامت فردی و اجتماعی است.
با حدود 450 میلیون نفر معتاد در جهان، این پدیده خطراتی چون خودکشی و ورشکستگی مالی را به همراه دارد. آموزه‌های اسلامی قمار را حرام شمرده و نیاز به آگاهی بخشی و حمایت از قربانیان برای مقابله با این معضل ضروری است. به گزارش همکارم در این زمینه توجه فرمایید. اخیراً یک گروه تحقیقاتی بین‌المللی در گزارشی به این نتیجه رسیده است که اعتیاد به قمار زیان‌هایی بیش از آنچه تصور می‌شد به همراه دارد. بر اساس ارزیابی‌ها، حدود 450 میلیون نفر در جهان به قمار و شرط‌بندی معتاد هستند. اعتیاد به قمار نه تنها سلامت جسمی و روحی فرد را به خطر می اندازد، بلکه می تواند خانواده ها را به نابودی کشانده و به ورشکستگی مالی و ترویج خشونت و بزهکاری و افزایش خطر خودکشی منجر شود. در آموزه های اسلامی قمار به صراحت حرام شمرده شده و پیامدهای منفی آن به وضوح در قرآن کریم و روایات اهل بیت علیهم السلام ذکر شده است. آیه 90 سوره مائده می فرماید: یا ایها الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. ای کسانی که ایمان آورده اید، شراب و قمار، بت‌پرستی و تیرهای گروبندی پلید و از عمل شیطان است. از آن البته دوری کنید تا رستگار شوید. متاسفانه با گسترش فضای دیجیتال، شماره وبسایت‌های قمار به سرعت در حال افزایش است و این معضل افراد درگیر را به ویژه کودکان و نوجوانان را در معرض خطر قرار می‌دهد. کارشناسان خواستار موازین سختگیرانه‌تر و حمایت از قربانیان اعتیاد به قمار هستند تا بتوان از عواقب جبران‌ناپذیر آن جلوگیری کرد. از این رو جوامع اسلامی باید با آگاهی بخشی و آموزش‌های لازم از بروز چنین معضلاتی جلوگیری کنند و به افراد قربانی برای رسیدن به مسیر بهبودی کمک نمایند. انور علی‌یساری عضو شورای استانداری کربلا در دیدار با سید عارف نصرالله مسئول روابط عمومی دفتر آیت الله العظمى سید صادق حسینی شیرازی درباره حمایت از جوانان و برنامه‌های دینی به بحث و تبادل نظر پرداخت. طبق بیانیه روابط عمومی دفتر آیت الله العظمى شیرازی، دو طرف بر تقویت فعالیت‌ها برای حمایت از جوانان تاکید کردند. انور علی‌یساری نیز بر تعهد شورای استانداری کربلا در پشتیبانی از طرح‌های دفتر آیت الله العظمى شیرازی برای جوانان اشاره کرد و از برنامه‌های مرکز سفینه امام حسین علیه السلام برای تقویت فعالیت‌های دینی خبر داد. رئیس اتاق بازرگانی تهران محمود نجفی عرب اعلام کرد بسیاری از شرکت‌های فنی و مهندسی ایران به دلیل کمبود منابع مالی پروژه‌های عمرانی داخلی در آستانه ورشکستگی هستند. وی با اشاره به سابقه بین‌المللی این شرکت‌ها بر اهمیت صادرات خدمات فنی و مهندسی تأکید کرد و تجارت با اوراسیا را فرصتی برای ایجاد ارزش افزوده دانست. ببخشید. نجفی عرب افزود صدور خدمات فنی و مهندسی به کشورهای اوراسیا می تواند برای ایران درآمدزایی و ارزش آفرینی قابل توجهی داشته باشد. آنتونیو گوترش دبیر کل سازمان ملل هشدار داد که سیاست‌های فعلی تغییرات اقلیمی می‌تواند دمای جهانی را تا پایان قرن بیش از 3 درجه سانتیگراد افزایش دهد که این فراتر از هدف توافق شده قبلی است. طبق گزارش جدید سازمان ملل، انتشار گازهای گلخانه‌ای بین سالهای 2022 و 2023 با افزایش 1.3% به 51 گیگاتون رسید. گوترش تأکید کرد که اگر رهبران جهان برای کاهش این انتشارها اقدام نکنند، زمین با فاجعه آب و هوایی روبرو خواهد شد. و خبر پایانی امشب، مقامات قضایی و امنیتی ایران برای کاهش مهاجرت جوانان محدودیت‌هایی برای اعزام دانشجویان به خارج وضع کردند. این محدودیت‌ها شامل برخورد با مؤسسات غیرمجاز اعزام دانشجو، افزایش هزینه آزادسازی مدارک دانشگاهی و لغو آزمون‌های آیلتس می‌شود.
مسئولان اعلام کردند تنها افرادی که به حاکمیت و رهبری اعتقاد دارند اجازه تحصیل در خارج را خواهند داشت. با این حال تحلیلگران معتقدند که این محدودیت‌ها به جای حل مسائل اصلی موجب می‌شود که جوانان راه‌های غیر رسمی را برای خروج از کشور انتخاب کنند. نگاهی دوباره به سرخط خبرها. پیشنهاد تجارت بدون تعرفه به طالبان از سوی چین. آمادگی نظامی ایران در سایه دیپلماسی برای جلوگیری از جنگ. مادرید تنها پایتخت اسلامی اروپا. احیای میراث فرهنگی مسلمانان در اسپانیا. خطرات اعتیاد به قمار تهدیدی جدی برای جامعه بیشتر از آنچه که تصور می‌شد. بررسی راه‌های حمایت از جوانان و برنامه‌های دینی در استان کربلای معلا. شرکت‌های مهندسی ایران در معرض ورشکستگی. گوترش جهان بهای سنگینی به دلیل انفعال در برابر تغییرات اقلیمی خواهد پرداخت. و مقابله با مهاجرت تحصیلی جوانان در ایران برخوردهای سلبی به جای حل ریشه‌ای معضلات. عزیزان بیننده، از اینکه تا پایان این بخش خبری با ما همراه بودید سپاسگزاریم. اللهم اجل ولیک الفرج یا علی، خدایا رو نگهدارتون.